بیادر که دیوال آباد میکنیم براتون پاسپورت میتیم تذکره میتیم این طرف کدام وقت می آمدین بیادر بیاین و ما بیادر یک حکومت فدرالی جور میکنیم. فدرالی به معنی ازی که بیادر دمی ولایت هایی که تاجیکا و خراسانی ها زندگی میکنن اینجا تمام آزادی هایی که در امریکا، در فرانسه، در تاجیکستان، در مسکو است اینمی آزادی ها رو برشان ایجاد میکنیم. یعنی به این معنی که کدام افغان دلش به دیسکوتیک شد، دلش به دختربازی شد، دلش به نوشیدن شراب شد، برش ویزا میتین که بیایم ساعت ما رو اونجا تیر کنیم. خوش باشه نه برادر، در دوران جمهوریت تاجیکستان میرفتی عیشت و معیشت میکردی. حالا ضرورت به بیادر گل پرواز نیست. از اون طرف این طرف تیر شو بیادر، دلت پول تابت بیادر، هر چی که میکنی کدام مشکل نداره. فهمیدی؟ هیچ کدام مشکل نداره بیادر. و تاجیکا و خراسانی ها باید بفهمن که ما کیستیم، اینجا کجاست، وطن خدا بشناسیم، راه را پیدا کنین به هر طریقی که میشه. امروز سلاح نداریم، امروز توپ و تفنگ نیست، امروز طیاره نیست، از دانتان باید استفاده کنین. او تاجیکا و خراسانی ها برای کلتان میگم به هر رقمی که میشه باید بیادر این مردم از سقوط بدیم و اقتدار پس باید به دست خود بگیریم. این گپ به یاد داشته باشه. والا افغانانو یو شزت است او مسی داخله کولا زمون په افغانی نگه، پشتو نگه، افغانی نگه، فارسی گپ بزن که ما بفهم که داو نزنی. حالی نه داو نمیزنم، ما گفتم خیری خوب به فایده ماست که برادر ایواز از اینکه تاجیکستان پول مصرف کنیم دمون نزدیک خود ما برادر دیسکوتیک و مردگاو خانه و شراب خانه و مردگاو خانه نگو، معیشت خانه بگو. معیشت خانه بیادبی نگو، او گپ بیادبی را نزن، معیشت خانه بگو که برادر یک ذره انمی یک ذره باید که عزت و حرمت یک چی باید امی چی میگن فرهنگ خاص باید مراعات کنیم. فرهنگ باید مراعات بکنی. انمی را نامش معیشت خانه مانده بدر. ای امی مردگاو خانه و چیزا گپ خوب نیست، ای باعث بدنامی میشه. ای گپ متوجه باش. به خدا والا ساعت ما جوانای افغان خرتیر است. باز برای ما تخفیف هم میتین یا نه نسبت به دیگه کشورها که ما بیایم؟ بیادر بیاین چطور تخفیف سعی کو. انمی تخفیفش در کجاست که ضرورت به این است طیاره بالا شی برید دیگه مملکت. این تخفیف نیست خودش. امی که وقت $400 $500 میشیشتی بیادر یک ماه صبر میکردی که باش که به ما ویزه دوشنبه را بگیرم از تاجیکستان. فهمیدی؟ اینی بیادر گل اینی او برادر سعی کو تاجیکستان سعی کو وطن عزیز ما را که امروز معیشت خانه تمام جهان است. از کدام مملکت نیست که مردم به خاطر عیشت و معیشت به تاجیکستان نمیره. یک چیز دیگه است کدام مملکت نیست. بله میگه از تاجیکستان بسیار صادرات زیادی دارن، همین دخترها را زیاد صادر میکنن. برادر دستاورد کلانترین دستاورد تاجیکستان امروز پراستیتوشن است که در دبی در هر مملکت دنیا که امروز شما بگردین همین زنگ بزنی اسکورت زنگ بزنی از کجا از تاجیکستان برات عرضه میکنه، هیچ کدام مشکل نداره. این گپ متوجه باشی. با خدا خوبیش بکن. این خودش یک افتخار است. او برادر آیا نمیخواین که رئیس جمهورتان مثل جناب امام علی رحمانوف رو براتون در تلویزیون برقصه؟ اونو رو میگن رئیس جمهور. اونو رو بیادر گل میگن عیشت و معیشت. اونو رو میگن وطن. شما محمد خوش هستی بیادر گل الله سرک جور کرد فلان بس مدان مکتب الا مکتب چی کنی مکتب چی بدرد میخوره. حالا تو خبر داری ما کم تاریخ مطالعه میکنم. میگه همین نسل توسه که میگه کت خوار مادر خود آرسی کرده بود داریوش کبیر، این واقعیت است یا نه؟ برادر در گذشته ایگه پا کلش روا بود. فعلا هم مردم داره مثلا انانات چراغ گلک است. چراغ گلک بله چراغ گلک خود بیادر گل یک تاجیک خراسانی اختراع کرده به نام رضی‌الدین بدخشی. او ده برین در تاریخ بخوانین و اینمی مسئله چراغ گلک خارجی ها از پیش ما کاپی کرده امروز دیسکوتیک جور کرده. در اوجم تاریکی است، در چراغ گلک ما تاریکی بود. یعنی شما و این پشت پرده ای که پاس بله شما بسیار از خارجی ها که در روشن فکر بودین. برادر روشن فکر پیشرفتگی ما را هیچ کدام خارجی نداره. سعی کنین از دنبوری ما کاپی کردن گیتار جور کردن. ایره بیادر دستاورد نمیگه چی میگه. از همین زنگ بسته کردن رو چطور است؟ براتان آر است یا براتان افتخار؟ این باید سعی که از زنگ بسته کردن اینا کاپی کردن در بسیاری مملکت ها بری مثلا بلی دانسینگ میگن. اونم بلی دانسینگ رام از تاجیکا کاپی کردن. هر کس هم زنگ بسته کردن نمیتونه. او زنگ بسته کردن از خود استاد کار داره، از خود رتبه کار داره. این کدام گپ بیادر گل مفت نیست که هر کس زنگ بسته کردن کدام چیز آسان باشه. خود از یک نوع قلدریت است. اینمی عیار که نباشی
وقتی که عیار خراسانی نباشی زنگ بسته کردن نمیتونی. خب اول باید زنگ بسته کنی، یک رقص کنی، بعد از او باز عیار میشی. خب اینطور است که آدم از یک جای شروع میکنه. مثلا یک نفر تا که به جنرالی میرسه اول فکر بکن که از مستریگری شروع کرده. اول مثلا پنچرمین بود، رفت بیادر کلینر شد در موتر، بعد از او بیادر دریور موتر شد، از دریوری بیادر گل رفت بیادر اونجا مامور شد در ریاست ملی بس، از اونجا بیادر در رتبه جنرالی رسید. اینمی رقم در زنگ بسته کردن هم بیادر باید که تو از یک جای شروع بکنی، از سن 7 سالگی 8 سالگی شروع بکنی. اول از چک یاد میگیری، اول در محافل میری چک میکنی، بعد از او گردن زدن، شانه زدن، پایک زدن، بعد از او بیادر در یک موقف میرسی. این کار آسان نیست. عرق میفهمی که پایای نفر این حال تا که بیادر به رتبه زنگ میرسه و بچه 18 ساله 17 ساله میشه دیگه، عمرش در رتبه گرفتن میشه. این مشکل نداره. این مسئله زیر سن چیزا را که میگن ایو قدر گپ کلان نیست. این در دیگه مملکت ها امروز مردم رفته والا او زیر سن چیزا شده. در داخل خراسان سنش مطرح نیست. هیچ کدام مشکل نداره سن یک نفر که چند ساله باشه چی کده میتونه. این گپ است. بله ولی بسیار چیزا را در قسمت خراسانی ها ما فهمیدیم. مثلا نکاح مطرح نیست. دمی پایان سعی که جناب علمدار بیادر پولاد نه پایان مردم خرستانی نوشته میکنه. امیره بگو یک خرستانی نوشته نکو، زیادترش هم دایشی میگه. امورا بگو نوشته نکنین که سر ما بر میخوره، اعصاب ما را خراب نکو با میلگانم. خراسانی نوشته کنین. یو برادری خراسانی اصلی ماست. اینمی مبارزه شان است. امیر خراسانی چرا نوشته میکنه؟ خراسانی اگر برادر واقعا مؤمنم باعث یک جوان، ما خوشحال میشم برادر عزیز که در یک کنج از یک دشت بر از اینا بتیم برادر عزیز، در دشت برادر معیشت خانه باشه، زنگ و جامن باشه، ساتیری بازی و بازو بده قسمت که صبوری و اینی موبایل دزدی و اینی گپا هم شما کدام تیم داره یا نه کال باز او از بین میره. نه او از بین میره، با جوانا تمامشون مصروف میباشن. کلگی دست بکار میشه. کسی بیادر پوخانه میفروشه، کسی بیادر صابون میفروشه، کسی حمام واز میکنه، کسی بیادر بودرنگ میکنه، موچیگری میکنه. کلگی دست بکار میشه وقتی که انمی رسم رواج و چیزا پس روش پیدا کرد. اینطور نیست که بیادر گل باز مردم دست بدوزی و موبایل دوزی و چیزا میزنه. نه، او وقت ضرورت بود.